رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام عزیزان رادیو ممنوعه. داستان‌های چنل شما رو گوش دادم و تصمیم گرفتم در روزهای آخر زندگی داستان خودم رو برای رادیو ممنوعه در کانال تلگرامتون بفرستم. امروز 27 سال دارم. باید از اینجا شروع کنم که پدرم رو در سن 12 سالگی از دست دادم و 2 خواهر و برادر 3 و 4 ساله از خودم کوچکتر دارم. مادرم برای امرار معاش ما خیلی زحمت می‌کشید و دست تنها بود و کسب آبرو برای مادرم خیلی مهم بود. اون خیاطی می‌کرد و زندگی خواهر و برادر منو میگذرون. من درس خوندم، وارد دانشگاه شدم. در حالی که میدونستم رشته‌ای رو که میخوام قبول نمیشم، با هزاران دردسر به دانشگاه راه پیدا کردم و شروع به خوندن رشته‌ای رو که باب دلم نبود کردم. چون مامانمو خوشحال میکرد که لیسانس بگیرم. 23 ساله شدم و رفتم سر کار، ولی از کارم راضی نبودم. حقوق خوبی نداشتم. پای حقوقم از 3 میلیون شروع شد، در حالی که اجاره خونه داشتیم و خرج تحصیلات برادر و خواهرم هم به دوش مامانم بود. خلاصه 2 سال این روند ادامه داشت. یه روز با 2 تا از دوستای دانشگاه هم قرار گذاشتیم که بریم بیرون، یه کمی بگردیم، هوایی بخوریم. رفتیم یه رستوران نسبتا خوب در شمال شهر، دنگی دونگی، که به هیچ کدوممون فشار نیاد. سفارش غذا دادیم، غذامون رو خوردیم و من سفارش یه قهوه تلخ دادم. دوست داشتم همیشه یه قهوه تلخ در روز بخورم، چون من زیاد غذا هم نمیخوردم. شکمم پر نبود، ولی وقتی سفارش قهوه دادم، گارسون که پسر مؤدبی بود اومد سر میز ما و با 1000 عذرخواهی گفت ببخشید، میز شماره 7 میخواد از شما خواهش کنه اگه امکان داره شما برید ایشون و قهوه رو مهمونه این آقا باشید. من به دوستام گفتم یعنی چی بچه‌ها؟ منیر و هایده گفتن دختر میز شماره 7 یه مرد خوش تیپه ولی کمی سنش بالاست. گفتم بیخود کرده، چی کار داره با من؟ بچه‌ها خندیدن و گفتن شانس امروز باهات یاره. برو مگه چی میشه؟ خورده که نمیشی. خلاصه منم یه فکری کردم و دیدم ایران نمیگن. رفتم و این آقا زیر پای من خیلی مؤدبانه بلند شد و سر فرود آورد. از من تشکر کرد که من قبول کردم که قهوه رو با ایشون میل کنم. خلاصه شروع کرد تعریف و از این طرف اون طرف دنیا. مرد پخته‌ای به نظر می رسید. راستش من از ایشون بدم نیامد. گفت یه ماهی که مادر پیری داشته و ایشون فوت کرده و اومده برای جمع‌آوری اموال مادرش برای فقرا. خلاصه شروع کرد تعریف از این طرف اون طرف دنیا. مرد پخته‌ای به نظر می رسید. راستش من از ایشون بدم نمیومد. گفت یه ماهی که مادر پیری داشته و ایشون فوت کرده و اومده برای جمع‌آوری اموال مادرش به فقرا و میخواد بره آلمان و اونجا زندگی میکنه. بعد از کمی تعریف من هم داستان زندگیمو کمی براش گفتم، ولی نه اینکه همه چیز زندگیمو. خلاصه همراه رد و بدل کردیم و من رفتم سر میز بچه‌ها، دیدم دارن لبخند ژوکن میزنن و هی نظر میدن. براشون گفتم که این آقا از من خوشش اومده و فرزند نداره و از خانمش جدا شده. بچه‌ها شروع کردن به مسخره بازی و چرند گفتن. منم به حال خودم نبودم. توی فکری عمیق فرو رفته بودم، چون به زندگی پر از دردسر خودم و مادر و برادر و خواهرام فکر می‌کردم. میگفتم اگه باهاش ازدواج کنم، اون که اینقدر سنش از من بیشتره میمیره و تمام اموالش میرسه به من و من مادر و خواهر و برادرهامو از فقر و بدبختی نجات میدم. اون روز گذشت و من به زندگی گذشته ادامه میدادم که دیدم این آقا زنگ زد. گفت سیمین جون خوبی؟ دیدم وای صدای همون آقاست. اسمش آرش بود. یکم تو فکر فرو رفتم و جواب دادم بله. گفت دوست داری امشب با هم قرار بذاریم بریم بیرون؟ منم راستش دو دل بودم. آخه تفاوت سنی من با اون آقا 45 سال میشد، ولی مرد خوش تیپی بود. گفت سیمین جون دوست داری شوگر ددی تو بشم؟ خندم گرفت. پرسیدم شوگر ددی؟ گفت بله شوگر ددی. گفتم آخه، و بعد سکوت کردم. اونم گفت حالا تو بیا با من، اگه دوست داشتی قبول کن. قرار گذاشتیم و رفتم. چه ماشینی داشت و چه ویلایی نگم براتون. محو این همه تجملات شده بودم. خلاصه آقا آرش تونست با چندین جلسه دیدار و خریدهای آنچنانی منو راضی کنه و منو به عقد خودش در بیاره. البته که من این حرفا رو به مادرم میگفتم و به آرش گفتم خانواده من اوضاع خوبی ندارن و ایشون گفت من طی زندگیمون به خانوادت کمک میکنم، نمیذارم سختی بکشن. بعد از مدتی کوتاه آرش از من خواست که با ایشون به آلمان
برم و من خیلی ناراحت شدم که خانواده من چی میشن. آرش گفت بابا میرسم میایم سر میزنیم. خلاصه به سختی قبول کردم و کار من طی 6 ماه درست شد و من با آرش به این سفر رفتم. 1 ماه اوضاع بد نبود. بعد 1 ماه همه چی تغییر کرد. آرش میگفت سیمین جان ما مهمون داریم، دوستان برای تبریک ازدواجمون میخوان بیان. منم قبول کردم، مگه میشد قبول نکنم؟ دوستای آقا اومدن، من با آرش زناشویی نداشتیم و نمیدونستم که هیچ کاری ازش بر نمیاد. شام رو خوردیم و دیدم آرش منو صدا زد و گفت سیمین عزیزم شما خیلی جوون هستی، نمیشه که بدون زناشویی با من ادامه بدی. من که به توی ایران گفتم شوگر ددیت باید بشم. گفتم بابا من فکر کردم شوخی میکنی. گفت نه عزیزم من کاری میکنم که ات خیلی خوش بگذره و از اومدن با من پشیمون نشی. گفت باید چیکار کنم؟ گفتم باید چیکار کنم؟ گفت هیچی. آقای امیری پسر بسیار خوب و مطمئنی است. امشب بهش قول رابطه با تو رو دادم. من خیلی ناراحت شدم. گفتم آرش جان ایرادی نداره من به همین شکلی که هستش با شما ادامه بدم. من مشکلی ندارم. گفت گلم تو جوونی نیاز داری. من به ناچار باید قبول میکردم چرا که کاری از دستم بر نمیومد. سرتون رو درد نیارم. آرش برنامه‌اش فقط همین بود. مهمون دعوت میکرد و منو به پولدارترین آدم‌ها میفروخت و در ازای من دلار میگرفت. 1 سال برنامه من با آرش همینطور گذشت و فهمیدم آرش شغلش همین کاره. اینکه من اومدم ارث مادرم رو بین فقرا تقسیم کنم و این حرفا همه دروغ بوده و فقط می‌خواسته منو گول بزنه. یواش یواش دیدم میل به غذا ندارم و هر روز لاغرتر از دیروزم میشم. خلاصه خیلی اختلافات ما به صورت سختی شروع شده بود و نمیذاشتم با مادرم تماس بگیرم و فقط میگفت من برای مادرت پول میریزم. که میدونستم دروغ میگه. من هر شب تب داشتم. دکتر اومد خونه و منو معاینه کرد و بعد از کلی آزمایشات فهمیدم که به HIV مبتلا شدم و آرش دیگه منو نمیخواد و میگه من روزی تو رو میخواستم که سالم باشی و کار و کاسبی گرمی داشته باشم. چی بگم؟ از غم بزرگم که الان من توی شهری آواره نه پول دارم و نه میتونم به وطنم برگردم و نه جونی برام مونده که بمیرم. میدونم آرزوی دیدن خانواده‌مو هم به گور میبرم. به سختی تونستم بعد از 1 ماه این داستان رو برای شما عزیزان دلم بنویسم و از شما خواهش میکنم برای من راهی رو معرفی بکنید و نظر بدید. زندگی تفسیر 3 کلمه است: خندیدن، بخشیدن و فراموش کردن. پس تا میتوانی بخند، ببخش و فراموش کن. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.